دوستا برادر السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم از یوتیوب چینل کاظم بلاگز شما رو خوش آمدید میگم. اور اینکه ما موجود هستیم در پیش نچاری منبره که اینجا امروز فاتح خانی محمد اسحاق فیاض که در نجف که است اینا خدا بیامرز شدن اور امروز در نچاری منبرگاه فاتح خانی از اینا است. دیگه ما گفتم یک بلاگ از اینا رو تیار کنم که از موبایل دوستا اینجا فاتح خانی جاری است. السلام علیکم سر چی اول خوب هستین خیریت بخیر جور هستین خیریت شکر خدا شما جور هستین خیریت خوش باشین سر مهربانی بسر السلام علیکم خوب هستین وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. رحم الله من قرأ الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. شفاویت و شما عزیزان بزرگان حسن سفیدان سلسله جلیله روحانیت معزز نماینده های محترم مراجع تحلیل حجت الاسلام آقای مصری حجت الاسلام سید حمیدی و همچنین حاجی یوسف برادران رومو و هیئت همراهشان در این مراسم فاتحه خوانی تشریف آورده از اجرتون علی الله خداوند برای شما اجر و پاداشی دنیوی و اخروی عطا بفرماید. جزاکم الله خیرا. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. الحكم لله. خدا هم رحمت کنه ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. ناصر شاه سابق MNA سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا
حقه من قرأ الفاتحة مع الإخلاص والسلوات. إلى روح آية الله العظمى الشيخ محمد إسحاق فياض الفاتحة مع الصلوات. اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رفاع والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون. اللهم صل على محمد وعلى ربنا اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا واجزهما بالاحسان احسانا وبالسيئات غفرانا. تشریف آوری همه شما عزیزان بزرگان مخاصم سفیدان حسن عابد فرزانه حجة الاسلام المسلمین علامه حسنین مسئول محترم خاتم اسلامی سینتر و خطیب نماز جمعه که در این مکان مقدس جهت مراسم فاتحه خوانی که به نام و یادبود مرجع عالی قدر جهان اسلام برگزار شده است شرکت نموده است. اجرکم علی الله. جهان سپاس قدردانی را به واحشرهم أئمة المعصومين عليهم السلام. اللهم اجعله عندك في أعلى عليين واخلف على أهله في الغابرين. وارحمه وإيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. بلغ الروح المرحوم المغفور المنزور السعيد الفقيح الصالح حضرت آية الله العظمى فياض رضوان الله تعالى عليه. بلغ إلى روحي ثوابها وثواب الفاتحة والصلوات. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. جا دارد تشریف آوری عزیزان پاشته پارتی‌های محترم احزاب سیاسی جناب محترم عمران حسین از پارتی تحریک انصاف PTI، جناب محترم عبدالخالق هزاره HDP پارتی و همچنین جناب محترم دکتر رمضان
دفتر رمضان هزاره و همراهشان و همه عزیزان بزرگواران که تشریف آورده است در این مکان مقدس جهان سپاس و قدردانی و تشکر را به عمل می‌آورد. اجرکم علی الله جزاکم الله خیرا. قال انا لله و انا الیه راجعون. خداوند رحمت کنه ان شاء الله. خداوند بیامرزد بر محمد و آل محمد صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين نسیم جاوید صاحب هم تشریف آوردن برای فاتحه. إنك على كل شيء قدير. يا روح المؤمنين والمؤمنات، يا روح المرحوم المغفور، رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ربنا اغفر له ولوالديه وارحمهما كما ربياني صغيرا واجزهما بالاحسان احسانا وبالسيئات غفرانا. قالوا انا لله وانا اليه راجعون. خداوند رحمت کنه ان شاء الله. خداوند بیامرزد. جا دارد از تشریف آوری حجت الاسلام المسلمین علامه سید هاشم موسوی و همچنین شیخ القرآن و هیئت همراهشان کربلای خادم حسین و هیئت همراهشان را که از شیعه کنفرانس تشریف آورده است در اینجا در این مکان مقدس شدید مراسم فاتحه خوانی. اجرکم علی الله جزاکم الله. دوستا پروگرام فاتحه که است صبح 9 بجه تا 12 بجه است. از بعد که است 3 بجه بعد شروع میشه تا شام 5 بجه را.
دوستا که از ما که شیخ ولایت صاحب اینجا موجود هستند اور از اینا پرسانیم که کم درباره آقای آیت الله محمد فیاض که است کم اینا بگن درباره ازنا که است که از رفتن از اونا که است چقدر نقصان شده عالمی چیزا را. بسم الله الرحمن الرحیم. انا لله و انا الیه راجعون. روز پنجشنبه همایز مو در روزی دیغدیر خبر شده که آیت الله العظمی آیت الله شیخ محمد اسحاق فیاض از دار جهان گذشتک به رحمت خدا پیوستک. مراجع دینی که یک اسطوانه است. لہذا آیت الله فیاض یک اسطوانه علمی بودک، یک شاگردای برجسته حضرت آیت الله خویی بودک. بسیار سالا تقریبا 30-40 سال در حوزه علمی نجف اونا که درس خارج میدادند. لاکها مقلدین داره و من بسیار زیاد شاگردای داره که در سراسر جهان است. آیت الله محمد اسحاق فیاض که است چهره درخشانی حوزه علمی نجف بودند. لہذا آیت الله فیاض را که است همه دنیا میشناسه. امروز یک غریب بودند، از وطن خونده بودند، طالب علم بودند، اما در چند سال بسیار ترقی کردند، بسیار رشد کردند، در مراتب علمی بسیار بلند فائز شدند. لہذا مومنین کویته مو که هر سال تقریبا برای 40 در کربلا مو رفتی، حتما مو چندین سالا در خدمت آیت الله فیاض مرشد قدیده مومنین مردمان سوالای دسته اونی مو رفتی سوالای مکدی و جواب میدادند. لہذا که آیت الله فیاض که است همین هم در افغانستان در مختلف ملکا که است خدماتی غیر علمی انجام داده. بعض جای بیمارستان هم شاید که است در دفتر در چی داره. لہذا خدمات فراوان وقت یک مرجع که دنیا مورم یک شگافی دمنه اسلام ما یک او پرسندن چی مشکل است. واقعا آیت الله فیاض سالها زحمت کشیده یک از مرجعی بسیار بزرگ دمنه عراق 4 مرجع مشهور بودند که دویش از دار دنیا رفتند. یک شی از عراق بودند که از دار دنیا رفتند آیت الله سعیدی بود، ظاهرا آیت الله سعیدی. یک هم که آیت الله فیاض از دار دنیا رفتند. 2 مرجع تقریبا مانده که دویش رفتند. خدا ان شاء الله مراجع را سایش ولی سری همه مومنین باقی به دیگه مراجع دیگه ان شاء الله که مراجع ان شاء الله در دنیا باید نام پیدا کنه و خدمت کنه ان شاء الله. خدا ان شاء الله شمارم خیر بده. جور باشین آقای. دوستا کزمو BNP پارتی که استانه ارگنایزر شی نسیم جاوید صاحب هم اینجا موجود هستند. دیگه از اینا پرسانیم که درباره آیت الله فیاض که استانه اینا چی میگن. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. آقای کاظم امروز واقعی بسیار جای افسوس و جای غم جای دکھ است که بسیار کٹا جای مرجع عالم دین که آقای حضرت اسحاق فیاض صاحب رحلت کرده و این بسیار عظیم نقصان است برای عالم تشیع و خصوصا برای هزاره قوم. این ترازما بسیار در تاریخ و در اقواما بسیار کم پیدا میشنه که اونا بوره دایی پایه عالم جور شنه که درجه اجتهاد برسه و کلانترین خوبی از اونا ای بودن که اونا بالکل یک مذهبی عالم بودن و سیاست دور بودن دیگه. ای است که در دلی تمام شیرین بود و بسیار زیاد مقلدین داشتن دیگه. امروز واقعا فضای غم است، فضای دکھ است که مو دمی موقع است دعا منی که خدا او را در جنت الفردوس که اعلی مقام عطا کنه و پسماندگان چه کس صبر جمیل بیده و موم در قد پسماندگان چه خاطی خد پورا قوم در دی دکھ و غم دی مقام افسوس که مو بالکل شامل است دیگه. ای واقعی شخصیتی آقای فیاض گفت شخصیت است که دیگه علماء دین باید یاد بگیره که مطلب بالکل همون خدمت دین را کرده. منی مرجعیت منی دینی تعلیم کس دایی اعلی مقام برسه که آقای فیاض رسیده بود و سیاست کس اگر دور بمونه بسیار بهتر است. جور باشین سر. تhank you very much سر. بسیار مهربانی. خوش باشین.